ببینید در مورد این که سخنانی که دوستان گفتن، به نظر منم جمهوری اسلامی نه این که نمیخواد، نمیتونه الان چنین عملی رو انجام بده. بر حسب توضیحاتی که آقای حقیقی توضیح دادن که موافقم، بله نمیخواد، ولی با یه چیز مخالفم که اینجا نظامیان نیستن که نمیخواد جمهوری اسلامی به حسی برسه، چون که آخوندا نمیخوان به خاطر اینکه نظامیان، نظامیات قدرت رو در ایران الان دارن، یه قدرتی نموده که نظامیان نداشته باشن. به نظر من آخوندها هم ابزاری هستن برای نظامی‌ها، من ایدئولوژی دارن از آخوندها استفاده میکنن که بتونن قدرتشون رو در داخل و خارج از ایران بیشتر کنن. این آخوندها هم برای به نفعشون دو طرف است و اینجا به نظر من ترازوی نظامی ها سنگین تر هم هست. ولی در مورد امنیت و موضوعی که طرح کردی، جمهوری اسلامی تا جایی که الان تونسته، چون که از نظر نظامی اگه جنگی هم صورت بگیره قدرتشو نداره در مقابل حملات حتی اسرائیل قرار بگیره و آمریکا قرار بگیره، برای همینم هست میگم الان نمیخواد. ولی الان اینکه جمهوری اسلامی سلاحی که داره و موفق بوده به نظر من تو استفاده این سلاح، شبه نظامیهاش بوده و این شبه نظامیها الان شدن یک معضل بزرگ برای امنیت بین الملل. وقتی که مثلا در مورد حماس صحبت میکنیم، چیزی که الان هست، خب تمام فشارهای بین المللی از نظر قوانین بین المللی، روابط دیپلماتیک، فشارهای جهانی روی کشور صورت گرفته. در مورد دولت اسرائیل صحبت میکنم که دولته، ولی هیچ کس نمیتونه حماس رو اکاونتبل بذاره، یعنی مسئول بذاره برای اون حملات یا موضوع یا فشاری که وارد میشه. تنها فشاری که وارد میشه از طریق همون دولتایی هستن که به حماس جایگاه دادن، چه الان میدونیم خب قطر داره سعی میکنه فشار بیاره، مصر داره فشار میاره، ترکیه داره میگه من تا آخر پشت حماس هستم، به هیچ عنوان حماس رو برای تروریستی نمیذارم. یعنی اینجا کشورهایی هستن که ایدئولوژی یا ساپورت دارن، ولی به عنوان یک منظورم از این نمونه حماس چیه که بگم گروهای شبه نظامی چون که مسئولیت پذیر نیستن در سطح بین المللی، از نظر حقوقی نمیتونن اینا رو شما دادگاهی کنید یا محکوم کنید یا روابط رو قطع کنید، برای همین هم حسب شدن یک اکتور خطرناک برای امنیت بین الملل، بیشتر از حتی کشورهایی که ما بگیم خب اگه جنگی صورت بگیره بین دو تا کشور صورت میگیره. و اینجاست که جمهوری اسلامی توضیح دادم که شده معضلی برای امنیت، اگه بخوایم بگیم خب چه ربطی به امنیت بین الملل داره. و جمهوری اسلامی به نظر من جایی ممکنه اعلام کنه که با تمام ریسکایی که هست بگه بمب اتم میسازم و خواهد ساخت، اونجاییه که این کارت از دستش بیرون بیاد. و برای الان این امکان خیلی کمه این کارت شبه نظامی از دستش خارج بشه. وقتی این کارتو نداشته باشه برای اینکه از خودش دفاع کنه، اونجاست که به نظر من اعلام این که بمب اتم خواهد ساخت، ولی بر حسب اون توضیحاتی که دادیم الان سخته که این اعلام بکنه.